من کسی رو اجبار نمی کنم سر کلاس من بمونه. کجا رفتید همتون؟ چرا همتون پسرید دیوها؟ کلاس کنسله بابا. چیه پسر؟ من از کجا بدونم؟ برو خودت تحقیق کن دیگه. جانم خانم، این سوال بسیار بسیار مهمه. اینو باید در یک جلسه خصوصی واسهتون توضیح بدم. خانم ایشون کی بعد اومده؟ همراهه؟ مگه اینجا بیمارستان همراه آوردی؟ یه دختر خوشگل پاشه بیاد کنفرانس بده. خیلی گول آخه ساقاب. من گفتم دختر، تو دختری؟ بهتون گفته بودم من ال90 دارم. مشخصه؟ از چی؟ سر کلاس من نخواب. به من چه شیشه صبح پا شدی؟ من دانشجو بودم اصلا نمیخوابیدم. اصلا چه معنی میده دانشجو بخوابه؟ این کلاس رو دوست دارم. همه دختری. ای پسر، تو چرا سر این کلاسی؟ پاشو گم شو بیرون سنبال خان. خب اینم از درس امروز. کسی سوالی داره؟ همه سوال دارید؟ دیوها یه ساعت دارم اینجا زر میزنم. چرا گوش نمیدید؟ چیزایی که من میگم تو هیچ جزوه و کتابی نیست. این سوال خیلی مهمه، واسه امتحان میاد. کی جوابشو بلده؟ هیچکی بلد نیست؟ من خودم بلد نیستم راستش. خب فعلا تایم داریم. یکم خودتون رو معرفی کنید. از دخترها شروع کنیم. تایپ شما چه جور پسریه؟ چه پسری کنسله؟ کسی از گوشی سر در میاره؟ بیا اینجا. ببین چند تا سایت خوب واسم پیدا کن بزنی تو. نمیدونم آقای احمدی نگاه میکنه این ویدیوها رو.